سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ میخوایم بریم سر فصل 2 مغناطیس. بچه ها امروز فصل 1 رو تموم کردیم. امیدوارم ویدیوهای فصل 1 حسابی به دردتون خورده باشه. با لایک و سابسکرایب و کامنتاتونم منو حمایت کرده باشید. حالا میخوایم بریم فصل 2 بچه ها که راجع به مغناطیسه رو صحبت کنیم و اولین چیزی که میخوام تو این فصل بهتون بگم، احساس کنم شاید شما بیشتر توش ایراد داشته باشید، مبحث ساخت آهنربا به روش‌های مختلفه. ما به 3 روش میتونیم آهنربا رو بسازیم. همونطور که شما میدونید یکی از روش‌های ساخت آهنربا روش القاه، یکی روش مالش، یکم آهنربای چی بود؟ الکتریکی. اولین کار با روش مالش میخوایم شروع کنیم. ساخت آهنربا به روش مالش اینجوری بود که بچه‌ها اگر شما یه میخ آهنی رو در نظر بگیرید و یه آهنربای دائمی رو روی این به شکل عمود قرار بدید، یک قطب آهنربا رو از یک سر میخ آهنی تا انتها مالش میدین، دوباره بلند میکنین و این عمل رو چندین بار تکرار میکنین. 50 الی 60 بار حداقل باید این کار رو چیکار کنین؟ تکرار کنین. پس آهنربا رو روی میخ مالش میدم، بلند میکنم و این عمل رو با یک قطب آهنربا به طور مدام بین گفتم 50 الی 60 بار، حالا بیشترم میتونین این کار رو چیکار کنین؟ تکرار کنین. نکته مهم اینه که اون قطبی که ابتدا روی سوزن یا میخ قرار میگیره بچه‌ها همنام میشه با قطبی که در واقع قرار دادید روی این سوزن. یعنی اینجا من قطب N رو گذاشتم، اینجا میشه قطب N و قسمت نوک‌تیز میخ یا سوزنمون میشه قطب S. انگار قطب‌های همنام در کنار همینجا ظاهر میشن در روش مالش. اما روش القا بچه‌ها همونطور که از اسمش پیداست، تو روش القا میگفتیم که ایجاد خاصیت آهنربایی درون یک ماده است بدون تماس دادن. یعنی شما میتونید یه آهنربایی رو که انتخاب کردید، حتی بچه‌ها اینجا یه صفحه مقوا یا شیشه هم بذارید و بعد میخ‌ها یا سوزن‌ها رو چیکار کنید؟ نزدیک کنید به این آهنربا. با وجود این مقوا یا شیشه بازم میخ‌ها بچه‌ها به آهنربا میچسبن، به دلیل اینکه خاصیت مغناطیسی القا میشه از آهنربا به این میخ. در روش القا همیشه قطب‌های ناهمنام کنار هم دیگه چی میشن؟ ظاهر میشن. یعنی وقتی شما میخو به قطب S نزدیک کردید، میبینید قطب N اینجا ظاهر میشه و سر دیگه این میخ میشه S، همینطور الی آخر برای همه میخ‌ها. اینکه چه تعداد میخ شما اینجا میتونین بچسبونین و وصل کنین بستگی به میزان قدرت آهنربای شما داره. یعنی هرچی آهنربا قوی تر باشه، خاصیت مغناطیسی بیشتری داشته باشه، میتونین تعداد میخ‌های بیشتری رو اینجا اتصال بدین به هم. نکته بعدی هم اینه که بچه‌ها اگه یکی از میخ‌ها رو از بالا جدا کنیم، چون آهن یک ماده فرومغناطیس نرمه، یعنی به سرعت آهنربا میشه و به سرعت هم خاصیت آهنرباییش رو از دست میده. اینو که جدا کنیم بقیه میخ‌ها چی میشن بچه‌ها؟ میریزن، به خاطر اینکه یکی از اینا که خاصیت آهنرباییش رو از دست بده، بقیه هم همین اتفاق واسهشون میفته. پس این شد روش دوم ساخت آهنربا که اسمش بود روش چی؟ القا. سومین روش که شاید مهمتر از روش‌های دیگه باشه، کاربردش خیلی زیاده، روش الکتریکیه. یعنی آهنربای الکتریکی میخوایم بسازیم. در این حالت شما میایید یه هسته آهنی رو برمیدارید و دور هسته آهنی رو چندین بار سیم پیچ میپیچید و سر راه این سیم، یعنی سیم پیچ رو به یه مدار اتصال میدین، سر راهش یه کلید قطع و وصل میذارین، حتما یه باتری لازم دارین تا مدار شما چی بشه؟ تکمیل بشه. پس هسته آهنی دورش سیم پیچ پیچیدیم، توی مدار اتصال دادیم که هم کلید داره و هم باتری. بچه‌ها وقتی که این کلید رو شما میایید در حالت اتصال قرار میدین، یعنی جریان برقرار میشه، وقتی این جریان اتصال داره، هسته آهنی شما تبدیل میشه به آهنربا.
ولی اگر جریان رو قطع کنید خاصیت آهنرباییش رو از دست میده. این به چه درد من میخوره؟ بچه‌ها توی جرثقیل‌های مغناطیسی که میخوان نخاله‌های فلزی سنگین و بلند کنن، جابجا کنن، خیلی این کاربرد داره. آهنربای الکتریکی رو اونجا میان به این ترتیب استفاده میکنن که زمانی که میخوان نخاله ها رو جذب کنن، آهنربا در حالت اتصاله، یعنی که این هسته آهنی آهنرباست و همه اجسام فلزی رو به خودش جذب میکنه و موقع تخلیه نخاله ها، مثلا ماشین های قرازه، این کلید رو در حالت چی میذارن؟ قطع میذارن. پس دیگه آهنربا نیست و اینو به راحتی از خودش چیکار میکنه؟ نخاله های فلزی رو جدا میکنه. این میشه کاربرد آهنربای الکتریکی. در مورد آهنربای الکتریکی چند تا نکته خیلی خیلی مهم داریم. یکیش اینه که هرچی تعداد دور سیمپیچ ما بیشتر باشه، حتما آهنربایی که اینجا ساخته میشه بچه آهنربای قوی تریه، یعنی میدان مغناطیسی قوی تری اینجا به وجود میاد. و دیگه چی؟ تعداد باتریاتون رو هرچی بیشتر کنین باعث میشه جریان قوی تری از این سیمپیچ بگذره، پس باعث میشه که باز آهنربای الکتریکی قوی تری داشته باشید. این از این نکته. نکته بعدی در مورد بچه ها اینه که من میگم خب اینجا شما الان یه آهنربا ساختی، به من بگو قطب N و Sش چجوریه، من چطوری میتونم بیام قطب N و S این آهنربای الکتریکی رو تشخیص بدم؟ میگم کاری نداره، اسمش قاعده دست راسته. در قاعده دست راست یعنی فقط از دست راستتون باید استفاده کنین و بیاین جریان و جهت قراردادیش رو پیدا کن. همیشه میگفتیم از قطب مثبت منفی جریان بچه ها میره به سمت قطب چی بچه ها؟ منفی. حالا حواستون باشه که سیمو اگر از رو پیچیدید مثل شکلی که من دارم، پس جریان میشه رو به بالا. انگشتای دست راستم و بچه ها میذارم در جهت جریان، طوری که وقتی خمش میکنم انگار سیم لوله رو تو دستم گرفتم. شست من در این حالت چی رو نمایش میده؟ قطب N و سمت دیگه مطمئنا میشه قطب S. به این میگیم قاعده دست راست. برای تعیین قطب‌های آهنربا خیلی وقتا سوال میاد، مثلا میگن حالا اگه من اینجا یه میخ وصل کنم که آهنی باشه، قطب‌های N و S این میخ چی میشه؟ میگم خب وقتی این S مطمئنا این میشه N، این میشه S، این میشه N و این میشه S. حالا این دفعه دیگه روش القاست، چون میخ رو نزدیک آهنربا کردید، مثل همون قرازه ها یا ماشین های فلزی قرازه، در واقع اونا خودشون میشن آهنربا، به روش القا و جذب آهنربایی چی میشن؟ الکتریکی میشن. این 3 روش ساخت آهنربا بود که امروز بهتون گفتیم. ببینیم که حالا توی ویدیوهای بعدی چه مطالبی رو، شما کامنت بزنید ببینم چه مطلبی رو بیشتر لازمه که براتون توضیح بدم. با لایک و کامنت و سابسکرایب معلمتون حمایت کنین. خسته نباشید. آنین.